گاه باید بی خیال آدم و عالم شوی، مثل آدم‌های بی وجدان تهی از غم شوی. گاه اگر خوبی نمی‌فهمند کسانی بهتر است، مثل آنها مدتی هم بدترین آدم شوی. بین آدم‌های کور و کر همیشه لازم است چشم و گوشت را ببندی با همه در هم شوی. آن که را 100 بار می بخشی نمی فهمد نبخش، لازم است گاهی نبخشی تا که ابریشم شوی. آن که قدر مهربانی را نمی فهمد چه سود، حیف تو با قدر نشناسی چنین همدم شوی. گاه باید رفت و از دل هر نگاهی را گرفت، گاه باید بی خیال عالم و آدم شوی.